سروده‌ای در گرامی داشت یاد جانباختگان رزمندی گردان شوان به قلم فریدون ارشدی، برگردان زاگرس. میان شرشر باران سوی مزارتان می آیم با تاریخ، تا در خاموشی فریادتان به طنین بلند آوای آخرین نبرد پرشورتان گوش بسپارد. شما جنگاوران کدام حماسی گمنامین قرنید که در هنگامی نبرد سرسپردگی و سرافرازی، در نبرد رویارویی با گلوله و آتش، تنها سپر تنهایتان قامت ترد و نازک نیها بود. در ازدحام و ظلمت، در ستیز و آویز دو کرگردن وحشی نفرت، در بیشزاری پریش و دور، میان تموج دردآلود سیروان و هرم شرربار نفسهایتان، در هوای زرد و زقه های زخمی شهرزور. ماه بیتاب نیز آه می کشید و پرتوهایش را سویتان می فشاند تا آتش نگاهتان را فرو بنشاند. بگویید ترس چند بار نزدیک آمد و وحشت زده و لرزان و آپس گریخت و نیاراست دستان شما را از شانه تفنگ آرمانهایتان جدا کند. در اردوگاه آرمان و اراده، بگاه سخره گرفتن دهان دره های مرگ، بگویید چند بار در نگاه خیره مرغان آبی دربندی خان، مرگ از آذرخش خشمتان بر خود لرزید. بگویید چند بار و شبح سرد مرگ را در تپش قلب و بر پیشانیتان حس کردید و هر بار مرگ از داغ پیشانی و تندر عزمتان رمید. آنگاه که ظلمت از منبر کشتار دستها بر گوش نعره می کشید و مرگ پیشگان را به کشتن فانوس فکر و شکستن آذرخش غرورتان فرا می خواند، شما بر آسانی ناگزیر تفنگ و بانیت رهایی انسان بر فراز مغرورترین قله، با ایمان به رهایی زنجیریان زمین و آسایش ستمکشان این جهان وارونه، با قامتی تا عرش مقاومت را ایستاده بودید. آرمان شما چه بود جز جاودانگی پرواز کبوتر و گستراندن بوی خوش گندم و رهایی، تا زندگی ترانه‌ای باشد جاودانه، تا که کشتن یکی کشتن همه انسانیت باشد، تا یکی برای همه و همگان برای یکی باشند، تا شادی و لبخند بال بگستراند و آسمان آبی آینده من را بیارایند. رویای شما چه بود جز شکستن طلسم اهریمن، تا رنج دران زمین به اعتماد از صمیم جان یک نفس بوی یاس به سینه درکشند. جنگل و رود و کوه این سرزمین رنجور در پیشگاه باشکوه نامتان پیشانی بر آستان همت شما می سایند. در افق این غروب خونین از اشک دوریتان جاری می شوم و دستان آرزومندم را در جستجوی واپسین صدف واژه های سرودتان در ژرفنای آبی دربندی خان فرو می برم و یک ساقنه همدم و همراهتان را بر لبانم می گذارم تا واپسین حسرت دل پرمهرتان، تا عشق به رهایی و
کوچ پرستوی نگاهتان را با آن بنوازم.